بانک‌های مرکزی و بانک‌های بزرگ در واقع یکی از بازیگران بزرگ بازارهای مالی و بین‌المللی هستند که بر اون اساس تأثیرات زیادی در بازارهای خودشون میذارن. همونجور که میدونید بانک‌های مرکزی مقصودشون از دخالت در بازار سودگیری نیست، یعنی یک بانک مرکزی نیازی به سودگیری نداره، بلکه وظیفهشون تثبیت سیاست‌های اقتصادی و راهبردیه که اقتصاد کشور یا حوزه اقتصادی خودشونو در مسیر درستی قرار بدن که بهترین و بالاترین بهره‌وری رو با کمترین در واقع هزینه داشته باشه. بانک‌های مرکزی در واقع تصمیم با تعیین نرخ سود بانکی، چاپ اسکناس، جمع کردن اون، تزریق در واقع یک ارز در داخل بازار و جمع کردن ارز دیگه، معمولاً تلاش داره که نرخ تورم رو در مسیر یا کانالی که از قبل تعیین شده نگه داره. مثالی بزنم خدمتون، و اون هستش که اگر در کشوری مثل انگلستان تعیین شده که تا پایان سال 2% تورم وجود داشته باشه، بانک مرکزی اینو تقسیم بندی میکنه و اگر افرادی بر اثر خرید زیاد پوند منجر به متورم شدن اون، منجر به پرارزش شدنش و یا در اثر فروش زیاد منجر به متورم شدنش بشن، اینجا دخالت میکنه و اون مازاد در واقع ارز رو جمع میکنه یا اینکه وارد بازار میکنه که تعادلی در ارز به وجود بیاد که روند اقتصادی کشور رو متزلزل نکنه، در چارچوب خودش باشه. بانک‌های مرکزی در واقع در جهت تثبیت سیاست‌های اقتصادی وارد عمل میشن و با این وارد عمل شدنشون اگر شما بتونید تشخیص بدید که معمولاً کار سختی است و یا به چه نحو و به چه شکل و کی پایان میپذیره، میتونید در مسیر در واقع رشد اقتصادی و یا سرمایه گذاری قرار بگیرید و سود بهینه و با بهره‌وری بالایی رو به دست بیارید. در تمام کشورهای دنیا و اوضاع اقتصادی به همین منوال هست و بانک‌های مرکزی بر اساس سیاست‌های خودشون در بازار دخالت میکنن. حالا چگونه این دخالت انجام میشه؟ اگر ما اشکال دخالت رو بدونیم متوجه میشیم و میتونیم بفهمیم که چه نوع دخالتی هست و موقعیت‌های تجاریمون رو با اون تطبیق میدیم. مهمترین و اولین روش دخالت بانک مرکزی روش شفاهی است. یعنی رئیس بانک مرکزی یا وزیر اقتصاد داره و چیزای شبیه این ضمن سخنرانی‌هایی که میکنن سیاست بانک مرکزی رو اعلام میکنن و جامعه اقتصادی تو مسیر اون خودشو تطبیق میده. اگر در این شرایط سخنرانی پاسخگو نبود، میدونید که سخنرانی در اصل ارزانترین و گاهن یکی از موثرترین روش‌های دخالت در بازاره بدون اینکه هزینه ای رو در بر داشته باشه. اگر در این شرایط سخنرانی پاسخگو نبود، دخالت شفاهی در واقع پاسخگو نبود و بازار تو مسیر عکسی که داره به اقتصاد ضربه وارد میکنه حرکت کرد، بانک مرکزی میاد دخالت عملی میکنه، یعنی پول داخل بازار تزریق میکنه یا اینکه پول از بازار چیکار میکنه خارج میکنه، بهش میگن دخالت در واقع عملی. دخالت دیگری وجود داره که در واقع دخالت هارمونایز یا هماهنگ میگن. چند تا بانک مرکزی با هم جمع میشن روی ارز خاص، روی منطقه اقتصادی خاص یا چند منطقه اقتصادی مختلف دخالت میکنن تا یک ارز یا یک به اصطلاح اقتصاد رو تو مسیری که مد نظرشون هست حرکت بدن. مثل حوزه یورو که در اوایل اومدن یورو تمام بانک‌های مرکزی دنیا با کمک همدیگه دخالت کردن توی مسیر اقتصادی اروپا. و آخرین نوع دخالت عقیم یا سترون هست. بانک‌های مرکزی منظورشون از دخالت ایجاد تورم یا ضد تورم نیست صرفاً. اینها میخوان که سیاست رو تنظیم بکنن، سیاست اقتصادی رو تنظیم بکنن در راستای هدفشون. پس اگر اسکناسی وارد بازار میشه و بعد جمع نشه، شما میبینید که بازار دچار تورم میشه یا دچار ضد تورم میشه. اینجا هستش که بر
از هر دخالت بانک‌های مرکزی با تمهیداتی که دارن پول رو از تو بازار جمع میکنن. حالا راهکارهای مختلفی برای دخالت وجود داره. یعنی بانک مرکزی زمانی میتونه دخالت موثر در بازار انجام بده که حداقل بتونه بازار رو کوچکترین واحد حرکتی 1/10000 در واقع واحد پیپ یا نقطه بهش میگن، یک بانک مرکزی بین 75 تا 150 پیپ رو اگر بتونه طی نیم ساعت تا 45 دقیقه جابجا بکنه، این بانک موثریه که معمولا از 5 میلیارد تا حتی 25-30 میلیارد دلار توی واحد زمانی تزریق میکنن بانک ها. ولی این نوع دخالت ها مواردی رو مد نظر باید داشته باشن. یعنی قدرت یک بانک مرکزی تنها به پولی که تزریق میکنه نیست، به توانایی سرعت تزریقش هم هست. یعنی یک بانک مرکزی تعداد بانک های تابعش هرچی بیشتر باشن و روابطشون بهتر باشه، خیلی راحت‌تر در بازار دخالت میکنن. پس یکی از اونها قدرت و عمق بازاره. یعنی من بتونم میزان زیادتری رو در واحد زمان کمتر تزریق بکنم تا بیشترین اثر رو داشته باشه. راه دیگه‌اش آماده سازی در واقع بازار هست. قبل از این موضوع که آماده سازی شفاهیش هست، راه دیگه‌ای به اصطلاح هستش که مومنتوم بازار یا جهت بازار رو تشخیص میده. بازاری که در حال افزایش است هر نوع دخالتی رو بی‌نصیب میذاره، بی نتیجه میکنه. ولی اگر شما موقعی که بازار بالا رست ولی کمی آروم گرفته یا سر به پایین داره، اون لحظه شما دخالت بکنید و سر به بالا داره، به اصطلاح داره قیمت و افزایش کاهش پیدا میکنه، اونجا دخالت بکنید تاثیرات بیشتری داره. و نحوه آخر هم طرز به اصطلاح جمع کردن و نحوه جمع کردن پول هستش که معمولا با اوراق قرضه یا سیاست‌های دیگه شبیه این انجام میشه و ایجاد گردش مناسب در بازار میکنه، یا اینکه از گردش‌های عدم یا از رکود بی‌مورد جلوگیری میکنه. به خاطر همین بانک‌های مرکزی چه در نحوه در واقع دخالت و چه در انواع دخالت خیلی باید دقت بکنن تا بهترین شرایط رو داشته باشن. اینجا هستش که ما اگر بتونیم نحوه دخالت رو، شکل‌های دخالت رو تشخیص بدیم و مطابق اون خودمون رو با بازار تطبیق بدیم، بهترین امتیاز رو از نظر سرمایه گذاری میتونیم داشته باشیم در این شرایط که هم به نفع اقتصاد اجتماعی و به اصطلاح حوزه منطقه خودمون باشه و همین که بیشترین سود ممکن نصیب ما بشه. اینجا هستش که بانک‌های مرکزی رو ما به عنوان بخشی مهمی از عاملان دخالت در بازارها در نظر میگیریم و مورد تحلیل قرار میدیم.